سلام، امروز میخوایم راجع به مترونوم و چجوری تمرین کردن ساز با مترونوم صحبت کنیم. همونطور که تو درس‌های قبلی هم توضیح دادم همیشه یه عدد بالای قطعه ها هستش که سرعت اجرای ما رو مشخص میکنه. بالای قطعه همیشه یه سیاه چنگ، دولا چنگ حالا یا هر چیزی سیاه نقطه دار گذاشته و نوشته مساوی با یه عددی. اون عدد به ما نشون میده که توی دقیقه ما چند تا از اون واحد رو باید اجرا کنیم. مثلا اگه نوشته باشه سیاه مساویه با 60، ما 60 تا دونه سیاه توی یه دقیقه اجرا میکنیم. حالا میایم این عدد رو وارد میکنیم روی مترونوممون و مترونوم به ما میگه که با چه سرعتی باید این قطعه رو اجرا بکنیم. اگر مترونوممون عقربه‌ای باشه یا مثلا بعضی از نمونه هایی که توی یوتیوب هست فقط یه دونه صدا بیشتر به ما نمیده و همه رو با همون یه دونه صدای تق تق مشخص میکنه. یه سری اپلیکیشن های متفاوتی هم هست برای موبایل که هر کدوم از اینا باز یه سری ویژگی هایی دارن ولی در کل همشون یه کار انجام میدن. الان مثلا این پیش درآمد دشتی که 2/4 بالاش نوشته سیاه مساویه با 60. من میام عدد 60 رو وارد میکنم روی مترونومم، میذارمش روی 60 و پلی میکنم. الان این صدایی که داره من میده هر کدوم از اینا یه دونه از سرضربه های من هست که هر کدومش یه دونه سیاهه. میزان من 2/4، توی هر میزانم 2 تا دونه سیاه دارم. پس میشه 1 و 2 و 1 و 2 و هر کدوم از اینا یه دونه سیاهه. حالا اگه من میخوام میزان اولمو بزنم میشه 2 و سل سل ره سل سل ره 1 و 2 و میزان بعدم دوباره همینه ره فا ره. حالا اگه بخوام اجراش کنم 1 و 2 و خب خوبه که حتما اول تیونرمون که روشن میکنیم، مترونوممون که روشن میکنیم یه دور به صداش گوش بدیم و تصور کنیم که چیه سرضربمون، چی میخوایم بزنیم، حتی یه دور باهاش بخونیم بعد اجراش کنیم. الان چند تا میزان از همین رو باهاش میزنم 1 و 2 و ادامه هم همینطور. باید موقع تمرین کردن با مترونوم حواسمون به هر دو باشه، یعنی هم مترونوممون رو بشنویم هم به ساز زدنمون. خیلی کمکمون میکنه که بتونیم سرعت قطعمون رو یکی نگه داریم و اینکه سرضرب هامون رو همراهی میکنه با همون، تاکید کنیم رو سرضربامون، اونا رو از دست ندیم. ولی یه خورده هم با تمرین هی بهتر میشه و مهارتمون توی اجرا با مترونوم هی بهتر میشه، چون ممکنه هی سریعتر بشیم، کنتر بشیم، از مترونوم جا بمونیم. ولی خیلی تمرین خوبیه که مخصوصا برای سرضرب ها. حالا ما چند مدل کسر میزان داریم. الان این چیزی که زدیم 2/4 بود. میتونم اینو عوض کنم، بذارمش روی مثلا الان بذاریمش روی 3/4. یه نکته که هست اینه که قبلا هم توی درس‌ها اشاره کرده بودیم، اینه که سرضرب هامون گفتیم توی هر میزانی اولین ضربمون مهمترین ضربمونه و قوی ترین ضربمونه. مثلا توی 2/4 که 2 تا ضرب داریم اولیه همیشه قوی تری و مهمترینه. تو 3/4 همینطور. توی 4/4 اولیه مهمتره و سومی هم کمی مهمه. اندازه اولیه قوی ترینه، دومی ضعیفه، سومی نیمه قویه، چهارمی دوباره ضعیفه. الان توی این مترونوم، توی همه مترونوم ها این صداها متفاوت نمیشه، ولی توی بعضی از مترونوم های دیجیتال به ما این آپشن رو میده که اولین سرضربمون رو هم صداش رو متفاوت برای ما اجرا میکنه، که ما مثلا اگه 4 تایی یا 3 تایی داریم اجرا میکنیم اون سرضربه رو هم به ما نشون میده. الان که من اینو گذاشتم روی 3/4 میبینید صداش عوض شد. 2 3 1 2 3. اولیه رو که سرضرب مهممه داره با یه صدای دیگه به هم نشون میده. پس اگر دیدین که توی مترونومتون این آپشن رو دارین که میتونین 2/4 3/4 و اینا رو مشخص کنین، به همین خاطره که میتونه سرضرب ها رو با یه صدای دیگه یا با یه قدرت بیشتری به شما نشون بده، که البته خیلی هم فرقی نمیکنه. اگر هم اینو نداره به هر حال داره اون سرعت رو به شما نشون میده و شما خودتون میتونین دنبال بکنین که سرضربتون کدومه. الان برای مثال 3/4 مثلا قوقای ستارگانی که قبلا با هم دیگه زده بودیم نوشته سیاه مساوی 66. من میذارم سرعتش روی 66. 1 2 3
1 2 3 و همینطور تا انتها. حالا اگه یه موقعی قطعی رو در آوردم خواستم سرعتش رو کمتر یا بیشتر بکنم، این عدد رو بالا پایین بکنم، سرعت مترونومم کم و زیاد میشه. خیلی از قطعه‌هایی که زدیم 6 هشتمه. 6 هشتم یه فرقی میکنه با بقیه کسر میزان‌ها. 2 3 و 4 وقتی توی صورت کسر میزانمون بود، مثلا همین 2 چهارم 3 چهارمی که میزدیم، بهشون اصطلاحاً میگن میزان ساده. یعنی که همه چیز از ضرب‌های توش تقسیم پذیر به 2. مثلا یا یه سیاه یا یه سفید چنگ، همه چیز تقسیم به 2 میشه. میزان‌های ترکیبی یه نقطه هم میاد اضافه میشه، همه چیز تقسیم بر 3 میشه. مثلا دیگه ضربمون به جای اینکه یه دونه سیاه باشه میشه یه دونه سیاه نقطه دار. توی 6 هشتم ما 2 تا دونه ضرب اصلی داریم که هر کدومشون یه دونه سیاه نقطه دارن. به خاطر همین چون این نقطه ها اومده تو کار بهش میگن میزان ترکیبی. حالا هر کسر میزان دیگه ای باشه، مثلا 9 هشتم یا هر چیز دیگه ای که دوباره این نقطه وسط باشه، جزء میزان‌های ترکیبی حساب میشه. میزان ترکیبی تشکیل شده از یه میزان ساده ضرب در کسر میزان 3/2. این 3/2 نقطه رو اضافه میکنه. مثلا الان 6 هشتم اگر تقسیم بر 3/2 کنیم، میزان سادهش هستش 2 چهارم. 2 چهارم 2 تا دونه سیاه توی هر میزان داریم، 2 تا ضرب سیاهه. حالا نقطه اگه کنار هر کدوم از اینا قرار بگیره میشه ترکیبی و میشه 6 هشتم. پس حالا الان اگه من بخوام مترونوممو بذارم و برای یه قطعه 6 هشتم ساز بزنم، نمیذارم 6 تا دونه برا من بزنه، هر چنگو بزنه، میذارم که هر سیاه نقطه دارمو برام یه دونه سرضرب اجرا بکنه. الان مثلا این درس رنگ ابوعطامون که 6 هشتم هست، من سرعتشو میذارم روی 84. خب و میذارمش روی 2 چهارم، چون گفتیم که 6 هشتم میزان سادهش همون 2 چهارم بوده که ضرب در 3/2 شده 6 هشتم. میذارمش روی 2 چهارم که در واقع 2 تا دونه ضرب برای من نشون بده. یعنی 2 تا صدا میده. اولین ضربه رو داره با صدای زیرتر دین دین با صدای زیرتر نشون میده، دومی رو با صدای بمتر. اون زیرتره ضربه اصلی مونه. خب حالا اگه من بخوام این رنگ ابوعطام بزنم با این سرعت میشه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. هر کدوم از این سرضربا یه دونه سیاه نقطه دار میشه. یکم سرعتش رو کنتر میکنم الان که اولین بار میخوایم با هم اجراش کنیم، بعد سرعتش رو میبرم بالاتر. گذاشتمش رو 69. خب حالا هر کدوم از اینا میشه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. هر کدوم از اینا یه سیاه نقطه داره، هر سیاه نقطه دار تو خودش 3 تا دونه چنگ داره. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. خب میزان اولم چیه؟ دارم سولفا ر دو. 1 2 3 اولم سولفاه، ستای بعدیم شده ر دو، ضرب دومم. سولفا ر دو سولفا ر دو. همینو اجرا میکنم. خب میزان بعدیم چیه هست؟ 1 2 3 4 5 6 ر دو سی دو سی لا. این سه تا خودش هم تو نوت نویسی دسته بندی کرده، به خاطر همینه. تو نوت نویسی سعی میکنه که چنگ یا دولا چنگ وقتی داریم همه رو به هم دیگه وصل میکنه، سعی میکنه ضرب اینها رو به هم دیگه وصل بکنه. به خاطر همینه که 3 تا چنگ اولمون رو به هم دوماشون رو وصل کرده، 3 تای بعدی جدا، به خاطر همینه. الان میشه 1 2 3 4 5 6 ر دو سی دو سی لا ر دو سی دو سی لا. این دوم که سرضرب، نوت دوم که سرضرب دومم هستش، با هم دیگه یکی میافته. ر دو سی دو سی لا ر دو سی دو سی لا. همین میزان رو بخوام اجرا کنم، حالا 2 تا میزانش رو با هم دیگه میزنم. 1 2 3 4 5 6. مترونوم در واقع داره کار اینو میکنه که انگار یه
پرکاشنیست که کوبه‌ای کنار من باشه، یا اگه مثلا دیده باشین که دست که میزنیم با یه قطعه، ما خودمون هم داریم همین کار میکنیم، همیشه سر ضرب‌ها رو داریم دست میزنیم و این مترونوم به ما کمک میکنه که این سر ضرب‌ها رو نگه داریم و قطعمون رو درست اجرا کنیم، هی تند و کند نشه. حالا اینو بذاریم رو همون سرعتی که خود قطعه پیشنهاد داده که 84 بود. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3. خب برای هر کدوم از قطعه هامون ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. حالا که میزان ساده و ترکیبی رو گفتم، خوبه که یه اشاره کوچیکی بکنم به میزان لنگ که البته تا حالا قطعی نداشتیم با هم بزنیم که میزان لنگ داشته باشه، ولی میزانهای لنگ توی مثلا این 2/4 که ما گفتیم هر دو تا ضربمون با هم دیگه برابرن، توی میزانهای لنگ برابر نیستن. مثلا توی ضرب اولمون ما یه 3 تایی داریم، تو ضرب دوممون یه 4 تایی داریم، به خاطر همین بهش میگن لنگ. مثلا میزان 7/8 داریم، مثلا میزان 9/4 داریم. کسر میزانمون دیگه یه عددی میشه که تقسیم بر 2 نمیشه. وقتی میخوای تقسیمش کنی یه دونه از ضرب هامون کوچیکتر یا بزرگتر میشه، به خاطر همین یه لنگی توش به وجود میاد. خیلی خوبه که بتونین با مترونوم تمرین بکنین و اینو توی ذهنتون داشته باشین که مخصوصا برای درسای 6-8 که ترکیبیه، این سرضرب‌ها رو سعی کنین با مترونوم تمرین بکنین و بتونین نگهش دارین، تأکیدها رو، سرعتتون رو از اول تا آخر قطعه یکی نگه دارین و این اولش ممکنه یه خورده سخت باشه تمرین کردن با مترونوم، ولی خیلی خوبه که اینو بگنجونین توی تمریناتون و باهاش آشنایی داشته باشین.